الله المستعان الله المستعان الله المستعان الله المستعان. تاريخ مميز 11/9 يوم الأربعاء، لمحاربة نفس أمارة بالسوء، لتجاه نفس أمارة بالخير، وثقتنا بالله. الله المستعان. اعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أي أهل ديار عشق، شمع باقرة رياح فاني إحاطة نموده، وجمال غلام روحاني در خبار تيري ظلماني مستور منده، سلطان سلاطين عشق در دست رعاية ظلم مظلوم، وحمامي قدسي در دست جغدان گرفتار. جميع أهل السرادق أبها وملائكة أعلى، نوحي وندبي من أمياد، وشما در كمال راحت، در أرز غفلت إقامتنا مديد، وخود را هم از دوستان خالص محسوب داشتید، فباطل ما أنتم تظنون. ای جهلای معروف به علم، چرا در ظاهر دعوی شبانی کنید و در باطن ذئب اغنام من شدید؟ مثل شما مثل ستاره قبل الصبح است که در ظاهر دری و روشن است و در باطن سبب ازلال و هلاکت کاروانهای مدینه و دیار من است. ای به ظاهر آراسته و به باطن کاسته، مثل شما مثل آب تلخ صافی است که کمال لطافت و صفا از آن در ظاهر مشاهده شود، شون به دست صراف ذائقه احدی افتاد. قطره از آن را قبول نفرماید، بل تجلی افتاب در تراب و مرآت هر دو موجود، ولكن از فرق دان تا عرض فرق دان، بلکی فرقی بی منتها در میان. ای دوست لسانی من، قدری تأمل اختیار کن. هرگز شنیده که یار و اغیار در قلبی بکنجد؟ بس اغیار را بران تا جانان به منزل خود درآید. ای پسر خاک، جمیع آنچه در آسمانهای و زمین است برای تو مقرر داشتم، مگر قلوبی را که محل نزول تجلی جمال و اجلال خود معین فرمودم، و تو منزل و محل مرا بغیر من گذاشتی. چنانچه در هر زمان که ظهور قدس من آهنگ مکان خود نمود، غیر خود را یافت. اغیار دید ولا مکان به حرم جنان شتافت، و مع ذلك ستر نمودم و سر نگشودم و خجلت تو را نپسندیدم. ای جوهر هوا، پسا سحرگاهان که از مشرق الی مکان به مکان تو آمدم و تو را در بستر راحت به غیر خود مشغول یافتم، و شون برق روحانی به غمام عز سلطانی رجوع نمودم، و در مکامن قرب خود نزد جنود قدس و در مکامن قرب خود نزد جنود قدس اظهار نداشتم. ای پسر جود، در بادیهای عدم بودی و تو را به مدد تراب امر در عالم ملک ظاهر نمودم، و جمیع ذرات ممکنات و حقائق کائنات را بر تربیت تو گماشتم. چنانچه قبل از خروج از بطن دو چشمه شیر منیر برای تو مقرر داشتم، و چشمها برای حفظ تو گماشتم، و حب تو را در قلوب القا نمودم، و بصرف جود تو را در ظل رحمتم پروردم، و از جوهر فضل و رحمت تو را حفظ فرمودم. و مقصود جمیع این مراتب آن بود که به جبروت باقی ما درایی و قابل بخشش های غیبی ما شوی، و تو غافل شون به ثمر آمدی، از تمامی نعیمم غفلت نمودی، و به گمان باطل خود پرداختی، به قسمی که بالمره فراموش نمودی، و از باب دوست به ایوان دشمن مقر یافتی و مسکن نمودی. الله المستعان الله المستعان الله المستعان.